26 دی 1357 فرودگاه اصفهان مصر آماده استقبال از پادشاه ایران محمد رضا شاه پهلوی. بعد از بالا گرفتن ناآرامی‌ها و اغتشاشات در ایران، شاه با وجود همه تلاش‌ها موفق به جلب رضایت مخالفانش در خیابان‌ها نشده و نگرانیش از آینده کشور او رو به ترک وطن با هدف بازگشت آرامش به ایران واداشته. محمد رضا شاه پهلوی با اهداف بزرگی که برای کشورش داشت، طی 37 سال سلطنت موفق شد ایران رو به یکی از برترین قدرت‌های اقتصادی و از تأثیرگذارترین کشورها در معادلات جهانی تبدیل کنه. اونایی که امروز هستن مملکت باید حفظ بکنن و دوره سازندگی بسازن و بچه‌های اونها باید اینه حفظ بکنن و تکمیلش بکنن. داستان سفر شاه بعد از ترک ایران و ماجراهای اون بهانه‌ایه که با حرکت در تاریخ به مهمترین وقایع زندگی و نظریات محمد رضا شاه پهلوی بپردازند. پادشاهی که مردم ایران او رو با نام آریامهر میشناسند. شاه که ایران رو به مقصد آمریکا ترک کرده، برای اقامت یک هفته‌ای و به دعوت انور سادات در مصر توقف میکنه. دوازده ماه پیش همین فرودگاه میزبان شاه بود. در اون سفر او به عنوان رهبر کشوری با ثبات برای کمک به حل مشکل قدیمی میان عرب و اسرائیل به مصر اومده بود. اما حالا شاه در شرایط متفاوتی به اصفهان اومده. انور سادات رئیس جمهوری مصر به همراه همسرش جهان سادات به استقبال مهمانانشون میان. صدای شلیک 21 توپ به رسم احترام در فضا میپیچه و سرود شاهنشاهی ایران در اینجا اجرا میشه. دوستی شاه و انور سادات سالهاست از روابط معمول میان سیاستمداران و رهبران سیاسی فراتر رفته. نخستین دیدار اونها به اولین اجلاس سران کشورهای اسلامی در رباط برمیگرده. کنفرانسی که 9 سال پیش برگزار شده بود. در جریان کنفرانس رباط، نگاه متفاوت ایران و مصر در مواجهه با مسائل خاورمیانه باعث بروز مشاجره‌ای میان شاه ایران و انور سادات معاون رئیس جمهوری مصر شد. سیاست‌های انقلابی مصر در اون زمان با رهبری جمال عبدالناصر در مقابل سیاست‌های تنزدایی شاه بود و این دو کشور روابط چندان دوستانه‌ای نداشتند. اما در اجلاس رباط بعد از اختلاف نظر به وجود آمده، انور سادات برای دلجویی به سراغ شاه رفت و این سرآغاز یک دوستی عمیق بین اونها شد. بعد از جمال عبدالناصر، سادات رئیس جمهوری مصر شد و به دنبال اون روابط دیپلماتیک میان ایران و مصر وارد مرحله جدیدی شد. زمانی که مصر در سال 1352 با اسرائیل در جنگ بود و به شدت به سوخت نیاز داشت، شاه به درخواست سادات نفت رایگان در اختیار مصر قرار داد. بعد از جنگ و زمانی که انور سادات سیاست درهای باز اقتصادی رو در مصر به اجرا گذاشته بود،
شاه با سرمایه گذاری در بخش‌های تولیدی، عمرانی و حمل و نقل به یاری این کشور رفت. اما شاید سفر شاه به مصر در سال 1353 یکی از کلیدی ترین مراحل شکل‌گیری دوستی میان او و سادات به حساب بیاد. شاه بعد از دیدارش با سادات او را رهبری توانمند معرفی کرد و از تلاش‌هاش برای بازنگری در سیاست خارجی مصر تمجید کرد. سادات هم با تشکر از کمک‌های شاه این سفر رو تحولی در روابط میان کشورهای خاورمیانه توصیف کرد. شاه و سادات در جریان این سفر با توافق بر حل اختلافات میان اعراب و اسرائیل بر عبور هرچه سریعتر از بحران میان اسرائیل و فلسطینی‌ها تأکید کردند. با وجود اینکه ایران یکی از معدود کشورهای منطقه بود که هم با اسرائیل و هم با اعراب ارتباط داشت، شاه همواره در مصاحبه‌های مختلف از مبارزات مردم فلسطین برای دستیابی به حقوقشون حمایت می‌کرد. مهمان امروز ما در برنامه ملاقات با مطبوعات اعلیحضرت شاهنشاه ایران هستند که برای بازدید رسمی از آمریکا به دعوت رئیس جمهور به این کشور تشریف آوردند. اعلیحضرت ها، به عنوان رهبر یک کشور خاورمیانه می‌خواستم نظر شاهنشاه را راجع به سازمان نیروهای چریکی عرب که در بسیاری از کشورهای خاورمیانه به فعالیت پرداخته است بپرسم. به نظر شاهنشاه این نیروها در خاورمیانه نقش سازندگی دارند یا نقش تخریب؟ آقای چانسلر، موضوع چریک‌های عرب این است که اولا اینها فلسطینی هستند که برای هدفی مبارزه می‌کنند و معتقدند که این هدف حد و مرزی ندارد. هر جا که هستند برای نیل به آن هدف می‌کوشند. من نمی‌دانم که چگونه می‌شود از ادامه این مبارزه در نقطه خاصی جلوگیری کرد. تنها راه حل این مشکل رفع آن است. اگر جنگ در خاورمیانه به زودی آغاز شود، مثلا در اوایل سال آینده، چه کسی پیروز خواهد شد؟ اگر فقط از جنبه خاص تجربه نظامی بررسی کنیم، اسرائیلی ها ممکن است در جنگ بعدی پیروز شوند، ولی معنی این پیروزی آن نیست که در مبارزه نهایی یا در تمام جنگ پیروز گردند. در شرایطی که حتی گفتگو با اسرائیلی ها در بین بسیاری از کشورهای منطقه تابو به حساب می آمد، شاه ایران قاطعانه از تلاش‌های سادات برای صلح با اسرائیل حمایت می کرد. اتفاق نظر این دو در مسائل مختلف سیاسی به تدریج باعث شکل‌گیری اتحاد قوی‌تری بین اونها شد. خوشوقتم از اینکه برای دیگر از کشور برادر با تمدنی کهنسالی شما زیارت کنم. ملاقات‌های شاه و سادات در طول چندین سال منجر به صمیمیت بیشتر و شکل‌گیری دوستی خانوادگی فراتر از روابط سیاسی بین این دو شد. It's raining again? Raining, very good omen. خیابان‌های اصفهان پر از مردمیه که به استقبال پادشاه ایران آمدن. هیاهو صدای اونها همه جا رو پر کرده. بعد از عبور از خیابان‌های اصفهان، حالا سادات، شاه و همراهانشون سوار بر قایق از رود نیل عبور می‌کنند تا به محلی که برای اقامت شاه در نظر گرفته شده برسند. بعد از 5 دقیقه شاه به جزیره الفانتاین اصفهان میرسه. جزیره‌ای که در اون تنها یک هتل قرار داره. هتلی به نام اوبروی.
شاه که با امید بازگشت ثبات و آرامش به ایران از کشور فاصله گرفته، در هفته پیش رو در ویلای شماره 151 اقامت خواهد کرد. بعد از مستقر شدن در ویلا، شاه و شهبانو مشغول گفتگو درباره سفر بعدی هستند. اما شنیدن یک مصاحبه ممکنه تصمیم اونها رو دستخوش تغییر کنه. اولین مصاحبه تلویزیونی پرزیدنت کارتر بعد از خروج شاه از ایران از شبکه NBC پخش شده. مصاحبه‌ای که 4 روز قبل و پیش از خروج شاه از ایران ضبط شده بود. We don't predict that the Bakhtiari government or any other that might be formed would exist permanently. We hope there would be permanence and stability there. شاید تا اینجای صحبت‌های کارتر هنوز هم شاه چندان دچار ناباوری و ناراحتی نشده، تا اینکه مجری برنامه جان چانسلر از کارتر در مورد نقش ایران در ثبات و امنیت خلیج فارس میپرسه. We don't need a policeman of the world. We hope that any influence we exert would be beneficent in nature and would stabilize the lives of people who live in harmony with one another. But I don't think we need a policeman. شاه انتظار حمایت‌های بیشتری از اصلی ترین متحدش آمریکا داشت. متحدی که سابقه شروع روابط با اون به شروع سلطنت شاه برمیگرده. در سال 1328 شاه برای اولین بار به طور رسمی به آمریکا سفر کرد و مورد استقبال هری ترومن، رئیس جمهوری این کشور قرار گرفت. Your Majesty's visit represents the high point of this relationship, which will, I'm sure, become still closer in the years ahead. این دیدار شروع مرحله جدیدی از روابط بین ایران و آمریکا بود. Even before coming here, I had seen and learned of the friendship of the United States for Iran. اشاره شاه جوان به دوران بحبوحه جنگ جهانی دوم بود. زمانی که ایران به دست انگلیسی‌ها در جنوب و روس‌ها در شمال اشغال شد، او به دنبال راه حل برای خروج از بحران همکاری و رابطه با آمریکا را شروع کرد. شاه نه از انگلیسی‌ها که پدرش رو وادار به ترک ایران کردن دل خوشی داشت و نه از روس‌ها که به دنبال تسخیر ایران از طریق ایدئولوژی کمونیستی خود بودند. For Iran was privileged to be one of your allies. در این شرایط برای شاه بهترین گزینه همکاری و ارتباط با آمریکا به عنوان قدرت نوظهور جهانی در مقابل کنترل و دخالت‌های انگلیس و شوروی بود. با اینکه روابط ایران و آمریکا در طول سالیان بعد با تغییر دولت‌های دموکرات و جمهوری‌خواه دچار فراز و نشیب‌هایی می‌شد، اما همواره این دو کشور دوست و متحد همدیگه بودند. در طول این سالها شاه با 7 رئیس جمهور آمریکا دیدار کرد. A stable Iran. Obviously, they would like to have closer ties of friendship with the future Iranian government as we. صحبت‌های جیمی کارتر و حمایت ضمنی او از انقلابی‌های ایران حالا این حس رو در شاه تقویت می‌کنه که متحد قدیمیش با چرخش در سیاست خارجی به او پشت کرده. شاه بعد از 4 روز اقامت کم‌حاشیه در اسوان همراه با سادات برای شرکت در نماز جمعه به مسجد نصر میاد. بیرون از مسجد
جمعیت زیادی به خاطر حضور شاه و سادات جمع شدند. شاه به عنوان یک مسلمان شیعه برای 45 دقیقه کنار سادات که یک سنی معتقده در داخل مسجد عبادت می‌کند. شاه برخلاف ادعای گروهی از مخالفانش که او را فردی غربگرا و بی‌توجه به مذهب می‌دونستند، به لحاظ شخصی فردی مذهبی و معتقد بود. I have this firm belief that I have a mission to accomplish, and I believe in God. This is why I say I think that I have a divine command of doing what I'm doing. بخشی از اعتقادات مذهبی شاه ریشه در دوران کودکیش داره. یکی از مهمترین اتفاقاتی که باورهای او رو شکل داد، بیماری سختش در همین دوران بود. شاه در کتاب مأموریت برای وطنم می‌نویسه کمی بعد از تاجگذاری پدرم دچار حصبه شدم و چند هفته با مرگ دست به گریبان بودم. در یکی از شب‌های بحرانی کسالتم امام علی رو در خواب دیدم. در دستش جامی بود و به من امر فرمود که آن را بنوشم. فردای اون روز تبم قطع شد و حالم رو به بهبودی گذاشت. این اتفاق و رویدادهای مشابه در کودکی شاه باعث تقویت باورهای مذهبی در او شد و شاه رو به این باور رسوند که از نوعی حمایت ویژه الهی برخورداره. شاه این تجربیات معنوی رو برای پدرش تعریف می‌کرد، اما پدر اونها رو جدی نمی‌گرفت. او در کتاب مأموریت برای وطنم نوشته این برخورد پدرم هرگز به معنی ضدیتش با مذهب نبود. او حتی به دلیل علاقش به امام هشتم شیعیان در نامگذاری همه فرزندان پسر از نام رضا استفاده کرد. با وجود باور شخصی رضاشاه به مذهب، او به دلیل مقاومت برخی روحانیان واپسگرا در برابر مدرنیزه کردن کشور اونها رو به حاشیه راند. اما رویکرد محمد رضا شاه به روحانیت کمی متفاوت از پدر شد. او از روحانیان میانه‌رو حمایت میکرد و اونها رو متحد خودش میدونست. با این همه شاه در طول سلطنتش با روحانیان تندروی زیادی مواجه شد که با تلاش‌های او برای توسعه ایران مخالفت می‌کردند. محمد رضا شاه بعدها در کتاب پاسخ به تاریخ با اشاره به نقش روحانیان مخالفش در ایران و مقایسه اونها با همتایان غربیشون می‌نویسه در تاریخ درباره نقش مهم کاردینال‌های کلیسای فرانسه مثل ریشلیو که صدر اعظم لویی 13 بود و خدمات بی‌نظیری به پادشاهی فرانسه کرد، خوندم و با نگاهی به انقلاب اسلامی به این فکر می‌کردم که آیا روحانیان ما هم قادر بودن همون نقش رو در ایران ایفا کنند؟ سیوم دی ماه 1357 معبد فیله. معبدی که 2000 سال پیش توسط مصری‌ها، یونانی‌ها و رومی‌ها ساخته شد و نماد مصر باستان و دوران پیش از اسلام به شمار میره. شاه و شهبانو از این مکان دیدن میکنه.
بازدید از این معبد شاید بیش از هر چیز دیگه‌ای شاه رو به یاد تخت جمشید، نماد ایران باستان و تاریخ پادشاهی 2500 ساله اون میندازه. از نظر شاه، عظمت و شکوه ایران به امپراتوری پارسیان گره خورده بود. ایده برگزاری جشن‌های 2500 ساله هم به همین دلیل در ذهن شاه شکل گرفت. بیستم مهر ماه 1350 پاسارگاد، ایران. باور شاه این بود که مردم ایران هویت ملی خودشون رو از یاد بردن و حالا میخواست از میراث کوروش برای بازگردوندن این هویت و غرور ملی به ایرانی‌ها استفاده کنه. به همین دلیل افتتاح مراسم 4 روزه جشن‌های 2500 ساله در پاسارگاد و تنها با حضور ایرانیان برنامه ریزی شده بود. سازمان یونسکو که همواره کشورهای مختلف رو به برگزاری چنین مراسمی تشویق می‌کرد، با استقبال از ایده شاه برای برگزاری جشن‌ها کمیته‌های زیادی رو در سراسر جهان با هدف شناسوندن فرهنگ و تمدن ایران تشکیل داد. محمد رضا شاه در روز اول جشن‌ها از جانب ایرانی‌ها با بنیانگذار امپراتوری پارسیان سخن گفت. سخنانی که از اون برداشت‌های متفاوتی شد. این اولین بار بود که یک پادشاه ایران در مراسمی رسمی از کوروش و میراثش در برابر عموم مردم تقدیر میکرد. در این لحظه پرشکوه تاریخ ایران، من و همه ایرانیان، همه فرزندان این شاهنشاهی کهن که 2500 سال پیش به دست تو بنیاد نهاده شد، در برابر آرامگاه تو سر ستایش فرود می آوریم و خاطره فراموش نشدنی تو را پاس می داریم. همه ما در این هنگام که ایران نو با افتخارات کهن پیمان تازه می بندد، تو را به نام قهرمان جاودان تاریخ ایران، به نام بنیانگذار کهنسال‌ترین شاهنشاهی جهان، به نام آزادی بخش بزرگ تاریخ، به نام فرزند شایسته بشریت درود می‌فرستیم. کوروش، ما امروز در برابر آرامگاه ابدی تو گرد آمده ایم تا به تو بگوییم آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم و برای نگاهبانی میراث پر افتخار تو همواره بیدار خواهیم بود. سوگند یاد می کنیم که آن پرچمی را که تو 2500 سال پیش برافراشتی همچنان افراشته و در اهتزاز نگاه خواهیم داشت. سوگند یاد می کنیم که بزرگی و سربلندی این سرزمین را به عنوان ودیعه‌ای مقدس
که گذشتگان ما به ما سپرده اند با اراده پولادین حفظ خواهیم کرد و این کشور را سربلندتر و پیروزتر از همیشه به آیندگان خیش خواهیم سپرد. سوگند یاد می کنیم که سنت بشردوستی و نیکندیشی را که تو اساس شاهنشاهی ایران قرار دادی همواره پاس خواهیم داشت و همچنان برای مردم جهان پیام آور دوستی و حقیقت خواهیم بود. در این 25 قرن کشور تو و کشور من شاهد سهمگین ترین حوادثی شد که در تاریخ جهان برای ملتی روی داده است و با این همه هرگز این ملت در برابر دشواری های گران سر تسلیم فرود نیاورد. در طول 2500 سال هر وجب از خاک این مرز و بوم با خون دلیران و جانبازان ایران زمین آبیاری شد تا ایران همچنان زنده و سربلند بماند. بسیار کسان بدین سرزمین روی آوردند تا آن را از پای درآورند، اما همه آنان رفتند و ایران بر جای ماند و در همه این مدت علی‌رغم تیرگی ها این سرزمین فروغ جاودان همچنان تجلیگاه اخلاق و کانون ابدی اندیشه باقی ماند. اکنون ما در اینجا آمده ایم تا با سربلندی به تو بگوییم که پس از گذشت 25 قرن امروز نیز مانند دوران پر افتخار تو پرچم شاهنشاهی ایران پیروزمندانه در اهتزاز است. امروز نیز مانند روزگار تو نام ایران در سراسر گیتی با احترام و ستایش بسیار درآمیخته است. امروز نیز مانند عصر تو ایران در صحنه پرآشوب جهان پیام آور آزادگی و بشردوستی و پاسدار والاترین آرمان‌های انسانی است. مشعلی که تو برافروختی و در طول 2500 سال هرگز در برابر تندبادهای حوادث خاموش نشد، امروز نیز فروزانتر و تابناکتر از همیشه در این سرزمین نورافشان است و فروغ آن همچون دوران تو از مرزهای ایران زمین بسیار فراتر رفته است. کوروش، شاه بزرگ، شاه شاهان، آزاد مردان و قهرمان تاریخ ایران و جهان، آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم و همواره بیدار خواهیم بود. با وجود اینکه شاه در تمام سخنرانی خودش از زبان مردم ایران کوروش را خطاب قرار داده بود، بعضی از گروه‌های سیاسی با تمسخر او را به خود بزرگبینی و استفاده از میراث کوروش متهم کردند. گروه‌های مذهبی به دلیل اونچه اونها برجسته کردن تاریخ ایران پیش از اسلام می‌دونستند، از شاه انتقاد کردند. گروه‌های چپگرا هم هزینه برگزاری جشن‌ها رو بهانه‌ای برای زیر سوال بردن کلیت این مراسم کردند. با وجود نقش مهم جشن‌های 2500 ساله در معرفی تاریخ و فرهنگ ایران و ایجاد زیرساخت‌های مانند مدرسه و درمانگاه به واسطه برگزاری جشن‌ها، تبلیغات منفی گروه‌های سیاسی بر بسیاری از این اقدامات مثبت سایه انداخت. شاه و شهبانو در طول اقامتشون در هتل اوبروی به کنار رود نیل میان.
این روزها اقامت شاه در مصر موضوعی جذاب برای بسیاری از خبرنگاران شده. خبرنگارانی که فقط اجازه فیلمبرداری و عکاسی از فاصله دور دارند. این لحظه تبدیل به یکی از ماندگارترین عکس‌ها در این سفر شد. شاه در این سفر یک همراه واقعی داره. همسرش شهبانو که 11 سال پیش تاجی بر سر او نهاد که نشان از پیوند و اعتمادی عمیق داشت. این تاج رو شاه در آبان 1346 و در مراسم تاجگذاری بر سر ملکه گذاشت. شاه می‌خواست که همسرش در صورت درگذشت او و تا زمانی که پسرش به 20 سالگی برسه در جایگاه او بنشینه. قانون اساسی تغییر کرد و این امکان ایجاد شد که یک زن بتونه جانشین پادشاه بشه. امروز شهبانو ایران هم مثل خود پادشاه ایران و هر فرد ایرانی دیگری باید هم وظایف معینی رو انجام بده و هم اضافه بر اون وظایف خیلی روشن که برای هر کسی مسئولیتش ترسیم شده یه وظایف اضافی اسمش میخوام بذارم در واقع وظایف ملی، میهنی و وجدانی انجام بدن. از نظر شاه مقام شهبانو صرفاً تشریفاتی نبود. او مایل بود همسرش نقشی مهم در امور اجرایی کشور داشته باشه. شاه به ملکه عنوان شهبانو داد، نامی فارسی به منظور تأکید بر هویت ایرانی. عنوانی که نقش او رو فراتر از دیوارهای کاخ و به میان مردم برد. این همراهی و همکاری تا امروز که این زوج روی این صخره نشستن 20 ساله شده. شاه بعد از 6 روز اقامت در اسوان برای سفر به مقصد بعدی به فرودگاه میاد. او حالا به نظر روحیه بهتری داره. شاه که از رفتار دولت کارتر آزرده است، تصمیم گرفته به جای سفر به آمریکا به کشوری دوست سفر کنه. چند روز قبل سفیر مراکش از طرف ملک حسن پادشاه این کشور شاه رو به مراکش دعوت کرده و او دعوت رو پذیرفته. استقبال از شاه در مقصد بعدی مراکش متفاوته. با اینکه ملک حسن همراه با تعدادی از مقامات مراکش در فرودگاه حضور دارند، اما برخلاف استقبال سادات نه پرچم شاهنشاهی برافراشته است و نه سرود شاهنشاهی اجرا میشه. این یک دیدار خصوصیه و شاه و ملک حسن مایل به پوشش اون توسط رسانه‌ها نیستن. به همین دلیل خبرنگاران به هتلی در نزدیکی فرودگاه منتقل شدند و اجازه تهیه فیلم و عکس ندارن. با وجود سکوت خبری، گروهی از دانشجویان چپگرا در رباط در اعتراض به حضور شاه دست به تحصن میزنند. تعدادی از روزنامه‌ها حتی قبل از حضور شاه نوشتند اتحاد شاه، حسن و سادات در جهت حمایت از منافع امپریالیسم و صهیونیسم در آفریقا و جهان عربه. مدت اقامت شاه در مراکش و مقصد بعدی او هنوز مشخص نیست. شاه که به دلیل مواضع کارتر مایل به رفتن به آمریکا نیست، حالا در دومین روز اقامتش در مراکش از دیدار رمزی کلارک
دادستان پیشین ایالات متحده با خمینی خبردار میشه. با اینکه دیدار کلارک رسمی نبوده، اما او اولین مقام عالی رتبه آمریکاست که به دیدن خمینی رفته. کلارک بعد از این دیدار در مصاحبه‌ای با خبرنگاران اعلام میکنه آیت الله خمینی تنها امید ایران برای برقراری عدالت و بختیار تنها ترین فردیه که تا به حال دیده. Today, there were reports that the Shah would not be going to the United States. Barbara Walters confirmed that when she talked to the man who was the Shah's leading ambassador. Mr. Ambassador, just a moment ago, you hung up on the Shah talking to him in Marrakesh. What are his plans? Well, I think they are going to stay there for at least 2 weeks. And as I don't know whether I've told you or not, but also the children are going back there, so they will see their parent. You will take the 3 youngest children back yourself? I think I would take them myself, yes. What was the mood of the Shah? شاه با اینکه دیدارهای برنامه‌ریزی شده در مراکش رو لغو کرده، در نتیجه فشار رسانه‌ها بعد از 2 روز سکوت خبری برای حضور در مقابل دوربین خبرنگاران آماده میشه. شاه از زمانی که از ایران خارج شده با هیچ خبرنگاری مصاحبه نکرده و این حضور تنها برای تهیه فیلم و عکس هماهنگ شده. دیدار اونها با رسانه‌ها بیشتر از 10 دقیقه طول نمی‌کشه. همزمان با این حضور رسانه‌ای من در تهران تمام تلاشم رو می‌کردم که جلوی از هم پاشیدگی اوضاع رو بگیرم. All military units are to support the legal government. And as long as there is a legal government, there is nothing to worry about. با ارتباطاتی که با تعدادی از سران ارتش داشتم، تونستم رژه نظامی رو در یک روز سرد زمستانی با گارد جاویدان و در مقابل دوربین 10 خبرنگار برگزار کنم. گارد جاویدان شاهنشاهی همواره به شاه وفادار بودند. تلاش می‌کردم تا با برگزاری این رژه روحیه از دست رفته ارتش رو برگردونم و احساسم این بود که در این مسیر موفق خواهیم شد. تصمیم گرفتم برای توزیع وضعیت ارتش و دیگر اقداماتی که میشد برای حفظ مملکت انجام بگیره به مراکش سفر کنم. برای دیدار با شاه به کاخ محل اقامت او رفتم. با اشتیاق و کمی اضطراب به انتظار گفتگو با شاه درباره ایران بودم. نمیدونستم چه واکنشی در انتظارمه. شروع کردم به گفتن از حس و حال ارتش از دید خودم. پشت سر هم طرح‌ها و سناریوهای مختلف رو مرور کردم. طرح برگزاری کنفرانس مطبوعاتی رو دادم که شاه بتونه در مورد شرایط ایران حرفش رو بدون واسطه و سریع به گوش جامعه بین‌المللی برسونه. معتقد بودم که انقلابی باید جلوی انقلاب رو گرفت. اما شاه اونطور که انتظار داشتم عکس العمل نشون نمیداد. حس کردم خودش رو دور از صحنه میدید و ناتوان در تاثیرگذاری. شاید یه چیز رو نبایست فراموش کرد. پیوند شاه با مردمش که این همه سال ازش صحبت میکرد شکسته بود. پیوندی که او جاودانه میدونستش و به مشروعیت اون تاج شاهنشاهی رو بر سرش گذاشت. چیزی که همیشه از این دیدار برای من باقی موند سنگینی دردی بود که شاه دور از وطن حس میکرد.
فرزندان شاه در نهایت با هماهنگی اردشیر زاهدی به مراکش میرسند. دیدار با بچه‌ها در شرایط سخت و پرتنش این روزها صحنه‌های احساسی رو برای شاه رقم میزنه و روحیه بهتری به او میده. شاه بیشتر وقتش رو تنها در کتابخانه کاخ میگذرونه و از اونجا اخبار ایران رو دنبال میکنه. در این زمان روند تحولات انقلاب به شکل چشمگیری سرعت گرفته. روز 12 بهمن ماه روح الله خمینی به فرودگاه مهرآباد تهران میرسه و با استقبال مردم و رسانه‌ها روبرو میشه. شاه این استقبال گسترده مردمی رو پیام روشنی به خودش میبینه. حالا گروه‌های بزرگی از مردم ایران نام یک روحانی رو برای رهبری کشور فریاد می‌زدند. خمینی در همون ساعات اولیه برگشتن به تهران از بهشت زهرا با حمله به محمد رضا شاه به مردم وعده میده تا یک دولت انقلابی تشکیل بده. شاه اولین بار نام روح الله خمینی رو در اوایل دهه 40 شنیده بود. شاه در دی ماه سال 1341 اعلام کرد تصمیم گرفته تا برای ایجاد یک تحول بنیادی در کشور برنامه‌هایی رو در قالب اصول ششگانه انقلاب سفید اجرا کنه. اصولی که من به عنوان پادشاه مملکت و بدون واسطه مستقیما رأی مثبت ملت ایران را در استقرار آن تقاضا می کنم به شرح زیر است: الغاء رژیم ارباب و رعیتی، تصویب لایحه قانونی ملی کردن جنگل‌ها در سراسر کشور، لایحه قانونی فروش سهام کارخانجات دولتی، تصویب لایحه قانونی سهیم کردن کارگران در منافع کارگاه‌های تولیدی و صنعتی، لایحه اصلاحی قانون انتخابات، ایجاد سپاه دانش به منظور تسهیل اجرای قانون تعلیمات عمومی و اجباری. در اون زمان نزدیک به 70% مردم ایران دهقان و کشاورز بودند که اغلب تحت نفوذ زمیندارهای بزرگ و اربابان زندگی می‌کردند. شاه قصد داشت با برانداختن نظام ارباب رعیتی زمین‌ها رو از مالکان بزرگ خریداری کنه و با سندهای جدید در اختیار کشاورزان و دهقانان بگذاره. شاه در مورد اهداف خودش از انقلاب سفید می‌نویسه: اگر کشور ما می‌خواست در زمره کشورهای پویا، پیشرو و آزاد جهان باقی بمونه، چاره‌ای نبود جز این که نظم سنتی و ابتدایی جامعه تغییر کنه و ساختارهای آینده بر مبنای سازگاری با نیازهای روز بنا بشه. این نیاز به انقلابی بنیادی و اساسی داشت تا به بی‌عدالتی، ستم، بهره‌کشی و همینطور نیروهای ارتجاعی که مانع پیشرفت هستند پایان بده. بعد از معرفی اهداف انقلاب سفید، شاه اعلام کرد تایید و تصویب نهایی این اصلاحات رو به همه‌پرسی عمومی می‌گذاره. اما قبل از برگزاری همه‌پرسی مورد نظر شاه، بعضی گروه‌های سیاسی و مذهبی با اقدامات او مخالفت کردند.
بزرگترین دسته مخالفان انقلاب سفید شاه گروهی از روحانیون رادیکال بودند که شخصی به نام روح الله خمینی در رأس اونها قرار داشت. خمینی انقلاب سفید رو به دلیل بعضی از اصولش مغایر با باورهای اسلامی مردم میدونست. اعطای حق رأی به زنان و اصلاحات ارضی مهمترین این اصول بودند. خمینی در اعتراض به شاه اعلامیه‌ای صادر کرد و به دنبال اون گروهی از بازاریان در تهران و قم دست به اعتصاب زدند و بخش‌هایی از بازار رو برای 3 روز به تعطیلی کشوندند. اونها می‌خواستند با این اعتراضات و فشار به شاه او رو مجبور به عقب نشینی کنند. اما برخلاف انتظار خمینی و هوادارانش، شاه به جای عقب نشینی تصمیم گرفت 3 روز قبل از برگزاری رفراندوم به شهر قم بره و کمپین انقلاب سفید خودش رو از مرکز اصلی مخالفت‌ها شروع کنه. شاه با سخنرانی در جمع کشاورزان و دهقانان قمی، خمینی و هوادارانش رو انگل‌های اجتماعی و سیاسی و گروهی متحجر معرفی کرد که برای کشور حتی از کمونیست‌ها هم خطرناک‌ترند. شاه در این سخنرانی برای اولین بار از خمینی و مریدانش با نام ارتجاع سیاه اسم برد. شاه سالها بعد در مصاحبه‌ای که با دیوید فراست روزنامه‌نگار بریتانیایی در تهران انجام داد، با اشاره به سفرش به قم در سال 41 دلیل مخالفتش با روحانیون متحجر رو توضیح داد. Was that the biggest risk you took to go to Qum and to say that you abhor the black reaction? Well, first of all, I'm probably more religious than those people myself. This is the story of my life. I'm mystical, I'm religious, but I believe the true religion, the religion of God, the religion of our Prophet, and not what has been added to it by those who want to make it a job, a profiteering job for themselves. No, I was not afraid at all. Who do you think has had more power on the lives, more effect on the lives of the people in this country, the religion or the monarchy? Well, the religion on the life of the people, I don't know. On the souls, maybe. But then again, the Persian is an intelligent man. He could easily see where religion stops and politics starts. If the government today was run by the mullahs and the... They would take us back 1500 years. در نهایت با وجود مخالفت‌های خمینی و طرفدارانش، رفراندوم انقلاب سفید شاه در 6 بهمن سال 1341 برگزار شد و برای اولین بار در تاریخ زنهای ایران در کنار مردها به پای صندوق‌های رأی رفتند و اکثریت قاطع مردم به اصلاحات شاه رأی مثبت دادند. این انقلاب تکمیل نمی‌شد اگر ما نصف جمعیت مملکت را باز در حال خاموشی، وحشت و عقب ماندگی نگه می‌داشتیم. افراد این مملکت را که نصف آن را شما تشکیل می‌دهید آماده درک این انقلاب بزرگ ملی ما نمی شدند اگر خود شما از حقوق اولیه بشری امروز دنیا و تمدن امروزی ما محروم می شدید.
تنها 4 روز بعد از ورود خمینی و در حالی که دولت منتخب شاه هنوز در تهران بر سر کاره، او از آمفی‌تئاتر مدرسه رفاه دولت انقلابی خودش رو تعیین میکنه. مانند شاه که نخست وزیری رو به شاپور بختیار، یکی از یاران محمد مصدق سپرده بود، حالا خمینی هم یک مصدقی رو برای نخست وزیری دولتش انتخاب میکنه. محمد مصدق 13مین نخست وزیر شاه بود، اما اختلاف و بعدها رویارویی او و شاه به جنجالی ترین دوره زندگی سیاسی محمد رضا شاه تبدیل شد. در اردیبهشت 1330 شاه که برای اجرایی کردن قانون ملی شدن نفت به سیاستمداری توانمند احتیاج داشت، محمد مصدق رو به نخست وزیری انتخاب کرد. اما پس از شروع نخست وزیری مصدق، خیلی زود شاه با او اختلاف نظر جدی پیدا کرد. شاه درباره اقدامات مصدق که منجر به این اختلافات شد می‌نویسه: کمتر از 2 هفته پس از آنکه دور جدید مجلس سنا را افتتاح کردم، مصدق با اقداماتی مجلس شورای ملی رو وادار به انحلال سنا کرد. اما در مقابل به مجلس شورای ملی اجازه داد به فعالیتاش ادامه بده و دلیل این کار این بود که نمایندگان بی چون و چرا از او پشتیبانی می‌کردند. در دیماه سال 1331 مجلس شورای ملی با تایید من و به اتفاق آرا افزایش اختیارات مصدق رو تمدید کرد. من می‌خواستم به او هر گونه فرصتی بدم تا سیاستی سازنده و مثبت در قبال مسئله نفت اتخاذ کنه. اما متاسفانه مصدق این اختیارات رو هرچه بیشتر برای پیشبرد مقاصد شخصی خودش به کار بست. شاه اقدامات مصدق رو تلاش در جهت نابودی بنیانهای مشروطه میدونه و در این باره مینویسه: مصدق دیوان عالی کشور رو منحل و انتخابات مجلس شورای ملی رو متوقف کرد. او که از مخالفت برخی نمایندگان با شهامت عصبانی بود، اعلام کرد که انحلال مجلس رو از طریق رفراندوم به رأی عمومی میذاره. در مواردی که بین مجلس و افکار عمومی ملت اختلاف حاصل شود و مجلس به صورت یک دستگاه کارشکنی بر علیه دولت درآید، مجلس منحل می شود. اما نمایندگان همون مجلسی که مصدق قصد انحلالش رو داشت به یاد داشتن که خود مصدق در هنگام شروع به کار 10مین دوره مجلس شورای ملی در یک سخنرانی کوتاه گفته بود که 80% نمایندگان این مجلس منتخب واقعی ملت هستند. شاه با مقایسه رویکرد متفاوت مصدق پیش و پس از نخست وزیری می نویسه: در طول تمام سالیانی که مصدق در مجلس بود، خودش رو قهرمان واقعی ارزش‌های مشروطه، دولت منتخب و همینطور اجرای قانون نشون میداد. او در اون زمان مخالف حکومت نظامی و طرفدار جدی انتخابات آزاد و آزادی مطبوعات بود. اما همین مصدق بعداً در طی چند ماه مجلس سنا و همینطور عالی‌ترین مرجع قضایی کشور رو منحل کرد و تلاش کرد تا از مردم برای انحلال مجلس تایید بگیره. او آزادی مطبوعات رو گرفت، حکومت نظامی رو تمدید کرد و نهایت کوشش خودش رو برای تضعیف اختیارات قانونی من به کار بست. او به این ترتیب اصول قانون اساسی مشروطه رو که دسترنج تلاش 50 ساله ملت بود زیر پا گذاشت. اما مصدق نمیتونست جاه طلبی خودش رو برای تبدیل شدن به یک دیکتاتور مطلق بدون از قدرت انداختن شاه عملی کنه. شاه در نهایت
با اشاره به پیشینه خانوادگی مصدق اقدامات او رو همچنین برآمده از یک دشمنی ریشه‌دار می‌دونه. مصدق از خانواده قاجار بود و با پادشاهی پدرم هم به شدت مخالفت کرده بود. شاه می‌نویسه مصدق روزی حتی در کمال جسارت به من گفت که پدرم رضا شاه با ساخت راهن سراسری مرتکب خیانت به ایران شده. سیاست آشکار مصدق انجام هر اقدامی برای بی‌اعتبار کردن سلسله پهلوی و نابودی تدریجی اون بود. اگر پرسیده بشه با این وجود چرا بر ضد او اقدام نکردم، پاسخ من اینه که میخواستم به او به اندازه کافی فرصت بدم تا شاید بتونه آرزوهای ملی ایرانیان رو برآورده کنه. تجربه مصدق نقطه عطفی در دوران پادشاهی و فلسفه حکومت محمد رضا شاه بود. او با افزایش حوزه اختیارات خودش و تغییر توازن قوا در کشور از پادشاهی صرفاً مشروطه به قدرت اول کشور تبدیل شد. با توجه به تحولات اخیر کشور، شورای عالی ارتش در ساعت 10 روز یکشنبه 22 بهمن شاه در مراکش از تصمیم فرماندهان بلندپایه ارتش مبنی بر اعلام بی‌طرفی مطلع میشه. برای شاه انتشار اعلامیه بی‌طرفی از رادیو به معنی تسلیم شدن ارتشیه که با تلاش‌های زیاد توسعه داده بود و اون رو حافظ قانون اساسی کشور میدونست. بعد از سقوط حکومت شاهنشاهی، جیمی کارتر از اولین رهبرانیه که در یک کنفرانس خبری شروع ارتباط با دولت موقت مهدی بازرگان رو اعلام میکنه. In the last few hours, our embassy has reported that the followers of designated Prime Minister Barzaghan have been very helpful in ensuring the safety of Americans, and we've been consulting with them very closely. So I believe that the people of Iran and their government will continue to be our friends, and that the relationship will be helpful to us. در این شرایط، این اخبار بازجویی فرماندهان ارتش و سران حکومت به دست انقلابیون بود که از رادیو و تلویزیون پخش می‌شد. سرانی که یکی بعد از دیگری بدون داشتن حق دفاع و وکیل به مرگ محکوم میشن. حالا حقوقدانها و خبرنگاران بین‌المللی که تا قبل از این شاه رو به خاطر عملکرد سازمان اطلاعات و امنیت کشور به چالش میکشیدن، با تعریفی متفاوت از عدالت روبرو میشن. اقدامات و عملکرد ساواک در دهه 50 شمسی یکی از جنجالی ترین موضوعاتی بود که اونها برای سرزنش حکومت شاه ازش استفاده می‌کردند. Your Majesty, you have a police force, a secret police called the SAVAK. Does torture happen in Iran? Iranian demonstrators protesting 18 opponents of the Iranian government who were held without trial and tortured. شاه در اواخر سال 1335 و با بالا گرفتن تلاش کمونیست‌ها برای نفوذ در ایران و فعالیت گروه‌های رادیکال اسلامگرا دستور تأسیس ساواک رو صادر کرد. او درباره وظیفه و نقش ساواک می‌نویسه: در ایران مثل هر کشوری دیگه‌ای خائن، جاسوس و خرابکار وجود داشت و دولت ما هم به خاطر امنیت ملی مجبور بود با این افراد مبارزه کنه. این کار وظیفه و نقش ساواک بود. ساواک در مقام یک سازمان اطلاعاتی و ضد جاسوسی عمل می‌کرد و فعالیت داخلیش
به عنوان ضابط دادگستری بود که این وظیفه هم به توصیه گروه‌های فعال حقوق بشر از این سازمان سلب و به پلیس محول شد. در دوره‌ای که بعضی گروه‌های سیاسی به مبارزات چریکی علیه حکومت شاه روی آورده بودند، سازمان اطلاعات و امنیت در مقابله با این گروه‌ها شدت عمل به خرج داد و ساواک به شکنجه زندانیان متهم شد. شاه با اشاره به انتقادها به عملکرد ساواک می‌نویسه: من نمیتونم از کلیه اقدامات ساواک دفاع کنم و در اینجا چنین قصدی ندارم. افرادی دستگیر شدن و با اونها بدرفتاری شده. متاسفانه هیچ چیز در دنیا بی‌نقص نیست. خشونت پلیس در سراسر جهان وجود داره. همیشه ظرفیت سوء استفاده و خشونت در کار پلیس هست. کشور من هم قربانی چنین رویه‌ای شد. هرچند هر جا که من متوجه خشونت و بدرفتاری شدم، جلوی اون رو گرفتم. هنگامی که صلیب سرخ جهانی در مقام تحقیق پیرامون فعالیت‌های ساواک برآمد، دستور دادم همه زندان‌ها رو بر روی نمایندگان این سازمان باز کنند و به همه توصیه‌های اونها عمل کردیم. پادشاه مراکش ملک حسن علی‌رغم ابراز نگرانی از خطرات انقلاب اسلامی ایران برای کل خاورمیانه، دولت مهدی بازرگان رو به رسمیت میشناسه. In the Middle East is now upside down. Yes. How? How? No. Suppose, for instance, that Iraq and Syria asked Khomeini, you are Muslim, we are Muslim. Mm-hmm. You are against Israel, we are against Israel. Please help your brother, the Muslims. Mm-hmm. Give us some helicopters or weapons or arms. If he gives weapon, the equilibrium in the area will be broken. برای میزبان این روزهای شاه، او فقط یک دوسته و نه پادشاه ایران. In fact, the Shah is not king. Does he think that? No, in fact, can he give orders? Can he lead the policy of his country? So he could therefore stay here under these conditions. If he wants. شاه که حالا حس میکنه موقعیتش نامعلومه، همراهان رو فرا میخونه تا به اونها صحبت بکنه. به اونها اعلام میکنه به خاطر شرایط نامعلوم دیگه قادر نیست از خدمات همشون استفاده کنه. بعد از این جلسه گروهی از همراهان شاه با هواپیمای اختصاصی شاهین به ایران برمیگردن. فرستادن شاهین به ایران پایان روایت سفر سلطنتیه. با گذشت 2 ماه از زمان ورود به مراکش، شاه رفته رفته متوجه تغییراتی در وضعیت اقامتش میشه. از یک طرف گروه‌های اسلامگرا تهدید کردند در اعتراض به حضور شاه تظاهرات میکنند و از طرفی هم بعضی کشورها از ملک حسن میخوان تا به حضور شاه در مراکش پایان بده. مهمانی که به دعوت ملک حسن به این کشور آمده بود، حالا با تغییر شرایط سیاسی تبدیل شده به یک مهمان ناخواسته. شاه با آگاهی از فشارها به ملک حسن از همراهانش میخواد تا هماهنگی‌های لازم رو برای پیدا کردن اقامتگاهی جدید انجام بدن. در این زمان دیوید راکفلر، رئیس بانک چیس منهتن و دوست خانوادگی شاه با همکاری هنری کیسینجر، وزیر خارجه سابق آمریکا، در تلاشند تا از طریق رایزنی با برخی کشورها محل اقامتی رو برای خانواده سلطنتی ایران فراهم کنند.
به غیر از دعوت همیشگی سادات، هنوز هیچ کشوری برای پذیرفتن شاه و خانواده‌اش اعلام آمادگی نکرده. بالاخره بعد از تلاش‌های راکفلر و کیسینجر، هواپیمای حامل شاه و همراهانش در فرودگاه ناسائو جزایر باهاما فرود میاد. در باهاما دیگه از تشریفات همیشگی استقبال خبری نیست. زنجیره اتفاقات انقلاب حالا در تعقیب شاه و در تعیین شرایط جدید او تأثیرگذار. بلافاصله 3 هلیکوپتر شاه و همراهان رو از فرودگاه ناسائو به جزیره بهشت منتقل می‌کنند. در این جزیره شاه در یک ویلای اجاره‌ای اقامت می‌کنه. از اونجایی که ویلا چندان بزرگ نیست، همراهان در محلی در نزدیکی ویلا اسکان داده میشن. چند ساعت بعد شاه و شهبانو در برابر دوربین خبرنگاران حضور پیدا میکنن. یک جوان 30 ساله آمریکایی تمام مدت در کنار شاه و خانواده‌اش ایستاده. رابرت آرمیو از طریق نلسون راکفلر به استخدام شاه درآمده. آرمیو از حالا به بعد نه تنها مسئولیت هماهنگی سفرهای شاه را به عهده داره، بلکه مسئول روابط عمومی، سخنگو و حتی مشاور او هم هست. این حضور رسانه‌ای صرفاً برای تهیه فیلم و عکس و قرار نیست مصاحبه‌ای انجام بگیره. با این حال شاه به سوال یکی از خبرنگاران پاسخ میده. Your Majesty, can you say how long you intend to stay here? Well, I'm afraid not, but it's a beautiful place. Do you expect to settle permanently here, sir? We are visiting. این جزیره شاید بیشتر از هر چیز شاه رو به یاد جزیره کیش در خلیج فارس می‌اندازه. جزیره‌ای که روزگاری در نظر داشت به بهشت منطقه برای گردشگری و سرمایه‌گذاری خارجی تبدیل بشه. صبح روز شنبه 18 فروردین 58 و در حالی که یک هفته از برگزاری رفراندوم تغییر نظام سیاسی در ایران گذشته بود، من که تازه موفق به خروج از ایران شده بودم، برای دیدار با شاه به این ویلا آمدم. زمانی که به اینجا رسیدم، جو سنگینی در بین همراهان شاه حاکم بود و بغض و اندوه فضای ویلا رو فرا گرفته بود. خیلی زود مطلع شدم دلیل این فضای غمگین اعدام یکی از سرشناس‌ترین شخصیت‌های سیاسی حکومت پهلوی توسط انقلابیونه. جناب آقای رئیس، چرا حمله رو به گردن بنده می‌اندازید؟ امیر عباس هویدا با سابقه ترین نخست وزیر محمد رضا شاه توسط انقلابی‌های ایران به قتل رسیده بود. در سالهای ابتدایی دهه 40 شاه که احساس می‌کرد به افراد تکنوکرات و تحصیل کرده نیاز داره، امیر عباس هویدا رو مأمور کرد تا اولین کابینه خودش رو تشکیل بده. به اعتقاد شاه، هویدا نخست وزیری وظیفه شناس و کاردان بود که برای ایفای نقشی که او از نخست وزیرانش می‌خواست مناسب به نظر می‌رسید.
سالهای طولانی نخست وزیری هویدا دوران شکوفایی اقتصادی و فرهنگی ایران بود و در این دوره کشور تغییرات اجتماعی گسترده‌ای رو به خودش دید. منتقدان هویدا همسوی محض او با شاه رو دلیل این نخست وزیری طولانی مدت میدونن. در سایه همکاری با نخست وزیری مانند هویدا، شاه این فرصت رو پیدا کرد که بیشتر در امور اجرایی مملکت دخالت داشته باشه و در مواقع بسیاری خودش به جای نخست وزیر تصمیمات اجرایی رو اتخاذ کنه. دستورات صادره رو باید انجام بدهند و بالاخره برای عموم بهتر خواهد. شاهنشاه اراده فرمودند که شورای امور همکاری شاه و هویدا نزدیک به 13 سال ادامه پیدا کرد و بالاخره در مرداد 56 شاه تصمیم گرفت هویدا را از نخست وزیری برکنار کنه. شاه در کتاب پاسخ به تاریخ به ماجرای برکناری هویدا اشاره میکنه و مینویسه: مخالفان میخواستند تا از طریق هویدا من رو محکوم کنند. من از هویدا خواستم که برای مدتی به خارج از کشور بره و به او پست سفیر ایران رو در بلژیک پیشنهاد کردم. اما هویدا که به کارنامه خودش مطمئن بود و یا از روی وفاداری به من این پیشنهاد رو رد کرد. تیمسار اظهاری که میخواست حسن نیت خودش رو به مخالفان ثابت کنه، بلافاصله 12 نفر از مقامات بلندپایه از جمله هویدا رو دستگیر کرد. او هویدا رو در حصر خانگی قرار داد. اظهاری به من گفت فقط یک محاکمه عادلانه میتونه اتهاماتی که به هویدا و دیگر مقامات نسبت داده شده رو به درستی بررسی کنه. اما برخلاف پیشبینی اظهاری، بازداشت هویدا تأثیری در جلب رضایت مخالفان نداشت و اونها تنها شخص شاه رو به عنوان تصمیم گیرنده اصلی سرزنش می‌کردند. دستاورد بازداشت هویدا دستگیری و اعدام او به دست انقلابیون بود و سنگینی دردی که با شاه باقی موند. در روزهای بعد از قتل هویدا و همزمان با حضورم در جزیره بهشت، مرتباً اخبار اعدام مقامات دولت شاهنشاهی توسط حاکم شرع انقلاب اسلامی به اینجا میرسه و غم و ناراحتی شاه و همراهانش رو بیشتر از قبل میکنه. صادق خلخالی به اعدام مقامات دربند دولت شاهنشاهی اکتفا نمیکنه و دستور ترور شاه و شهبانو رو صادر میکنه. خلخالی در مصاحبه با رسانه‌ها وعده میده دادگاه انقلاب برای اجرای این حکم پاداش هم پرداخت میکنه. این اولین باری نیست که شاه به ترور و مرگ تهدید میشه. پیش از این یک بار حزب توده در سال 1327 و یک بار هم یکی از محافظان گارد شاهنشاهی در سال 1344 اقدام به ترور شاه کرده بودند که هر دو سوء قصد نافرجام ماند. ادامه حضور در این جزیره برای شاه روز به روز سخت‌تر میشه و او خودش رو در وضعیتی دشوار گرفتار میبینه. با وجود اینکه شاه به طور جدی تهدید به مرگ شده و هر روز خبر اعدام گروهی از مقامات حکومتش رو دریافت میکنه، دولت باهاما به او اعلام کرده در زمان اقامت در این کشور اجازه مصاحبه با رسانه‌ها و اظهار نظر سیاسی نداره. شنبه 5 خرداد 1358 ساعت 6 بعد از ظهر فردی ناشناس که با عینک آفتابی سیاه چهرهش رو پنهان کرده برای دیدار با شاه وارد باهاما میشه. این شخص خودش رو ادوارد ویلسون معرفی میکنه.
این فرد ناشناس سر دنیس رایت سفیر سابق انگلستان در ایران که با هویت مبدل برای رسوندن پیامی از طرف نخست وزیر تازه انتخاب شده مارگرت تچر به اینجا آمده. شاه برای اولین بار در اردیبهشت 57 با مارگرت تچر در تهران ملاقات کرد. در اون زمان تاچر به عنوان رهبر حزب محافظه‌کار انگلیس و در بحبوحه کمپین انتخاباتی خودش برای نخست وزیری بریتانیا به ایران اومده بود. تاچر در تهران با تمجید از شاه به عنوان یکی از با تجربه ترین و دوراندیشترین رهبران جهان ملاقات با او رو مهم و ارزشمند توصیف کرد. Well, I was fortunate to have a very good audience with His Imperial Majesty, and I enjoyed it very much and profited from the discussions a great deal. Of course, we talked widely over world affairs and things between Britain and Iran. تاچر که وجود ایرانی قدرتمند رو برای بقا و ثبات انگلستان مهم می‌دید، برای پیروزی در انتخابات به حمایت شاه نیاز داشت. We and Iran share the same resolve to defend our way of life. We admire her greatly for that. We have the same belief, and therefore we're both important as allies in the defense of the whole of the West. Thank you very much, Mrs. Thatcher. حالا دنیس رایت از طرف مارگرت تچر که نخست وزیر بریتانیا شده پیامی برای شاه در بهاما آورده. رایت به او اطلاع میده مارگرت تچر به شدت نگران به خطر افتادن جان شهروندان بریتانیایی در ایرانه و به همین دلیل برخلاف وعده‌ای که به شاه داده بود قادر به پذیرفتن او در بریتانیا نیست. تنها 10 روز تا پایان اعتبار ویزای بهاما باقی مونده. مقامات دولتی بهاما اعلام کردند اقامت شاه در این کشور تمدید نخواهد شد. مثل آخرین روزهای مراکش، جستجوی دوستان و همراهان برای پیدا کردن کشور جدید از نو شروع شد. کیسینجر و گروه راکفلر برای سفر شاه به ایالات متحده تلاش می‌کنند. انور سادات مثل همیشه باز هم شاه رو به مصر دعوت میکنه. علاوه بر مصر تنها یک انتخاب دیگه برای شاه وجود داره. یک شنبه 20 خرداد 1358 شاه در ادامه سفر پرماجرای خودش در تبعید به همراه همسر و فرزند ارشدش رضا بعد از اخذ ویزای 6 ماهه توریستی بهاما رو به سمت 4مین اقامتگاه خودشون ترک میکنن. شاه و همراهانش بعد از یک پرواز نسبتاً طولانی وارد مکزیک 4مین اقامتگاهشون میشن. با وجود ویزای 6 ماهه‌ای که برای شاه و خانواده‌اش صادر شده، اونها امیدوارن مدت طولانی تری در مکزیک اقامت داشته باشن. محلی که رابرت آرمئو در شهر کوئرناواکا در مکزیک برای شاه و خانواده‌اش آماده کرده، یک ویلا به اسم ویلای گل سرخه. این ویلا در انتهای یک بنبست و در میان باغی واقع شده که با دیوارهای بلندی محصوره. شاه امیدواره این ویلا با فضای سبز و معماری زیباش محیطی باشه که بعد از مدت‌ها در کنار خانواده‌اش به آرامش برسه. 3 فرزند کوچک شاه با شروع سال تحصیلی و باز شدن مدارسشون از بهاما
به آمریکا رفتند و حالا فقط فرزند ارشدش رضا با او و شهبانو به کوانواکا آمده. رضا همون پسری بود که شاه سالها انتظار به دنیا آمدنش رو میکشید تا بتونه طبق قانون اساسی جانشین او بشه. شاه از اولین ازدواج خودش با فوزیه خواهر پادشاه مصر صاحب فرزند پسر نشد و این ازدواج بعد از 7 سال به جدایی انجامید. بعد از جدایی از فوزیه در سال 1329 با ثریا اسفندیاری ازدواج کرد و با وجود روابط عاشقانه این زوج، ثریا قادر نبود صاحب فرزندی بشه. همین موضوع در ماه‌ها و سالهای بعد فشار رو به شاه برای داشتن ولیعهد بیشتر و بیشتر کرد و نهایتاً او در پیامی رادیویی اعلام کرد برای صلاح مملکت از همسرش ثریا جدا شده. کمتر از 2 سال بعد شاه با فرح دیبا ازدواج کرد و ثمره این ازدواج فرزند پسری شد که بعد از 20 سال ایران رو صاحب ولیعهد کرد. تلاش‌های شاه مانند پدرش این بود تا با توسعه و پیشرفت سریع ایران کشوری توسعه یافته رو به ولیعهد خودش تحویل بده. بیا برکم. رضا بیا اینجا. حالا ولیعهد محمد رضا شاه وارث سلطنتیه که آیندهش نامشخصه. 3 روز بعد از اقامت شاه و خانواده‌اش در کوانواکای مکزیک، رابرت آرمایو و دستیارش مارک مورس شرایط رو برای برگزاری یک کنفرانس خبری برای شاه آماده می‌کنند. ده‌ها عکاس و خبرنگار به ویلای گل سرخ اومدن تا بعد از نزدیک به 5 ماه حرفای شاه ایران رو بشنوند و سوالاتشون رو از او بپرسن. حالا شاه برای اولین بار از زمان خروج از کشور فرصت پیدا میکنه در مورد شرایط اقامت خودش و وقایع ایران اظهار نظر کنه. Obviously, one enjoys oneself. Your Majesty, do you think it would be possible for you to return to Iran as well, this is one of those questions. That depends. How many Mexicans among you? How many Mexicans among you? Half and half. Iran with the exportation. Exportation? Well, this is the whole energy problem in the world. You know, it must be a comprehensive policy for the whole world. About just the development of it? Of this policy? I don't know. They have not asked my advice so far. No one. You plan to make any investments in Mexico? With what money? The so-called money that I have or the real money? The real money, I'm afraid, it's for the time being
in abeyance. Señor, fuentes diplomáticas iraníes informaron que romperán relaciones con México por haberle otorgado a usted la visa de entrada. Después de esto, ¿cuánto tiempo permanecerá en México? The question is, the embassy of Iran in Mexico City has announced that it will break relations with Mexico due to your arrival in Mexico. If that is true, will you continue to remain in Mexico? I don't see the relation. The recent political conditions? ¿Quiere decir que no confía usted en los servicios de seguridad mexicanos? No, my security is entirely Mexican. These are not security. Yo no sé. Look security. No. Por eso son... Do you consider that foreign security forces were involved in your overthrow of power? Well, these are very delicate questions that I'm afraid I cannot answer now. Do you have any comment on events in your country since your departure, the handling of the country's affairs since your departure? Well, you know that I tried to avoid bloodshed when I left my country, but since I left there, we have bloodbath. Do you think you can recover your power in Iran? Yes, like you did in 53? Ask God. Oh, I'm very happy. Señor, ¿por qué escogió México para venir a vivir? Why did you choose Mexico? Why did you choose Mexico? Oh, I learned of your beautiful country before. It's a country with a tradition of accepting anyone. So, obviously, it was a good choice for us to try to come to Mexico. Was it a better choice than going to the United States? Well, that depends. If you are welcome or not welcome in any country, you must first know about that. Do you feel that you're welcome in the United States? Then again, it's one of those questions that I cannot answer now. ¿Se entrevistará con el presidente López Portillo? ¿Se entrevistará con él? Personally, I'm living here. I think that this has not yet been discussed. Are you saddened by events in your country? Well, obviously, my heart is bleeding. This is my whole life. For 37 years, I have toiled and sweat, and I had tears and to make my country what it was and what it could have been. And look at what it is now. اگر برنامه‌های ناتمامی که به گفته شاه برای اونها زحمت کشید و عرق ریخت ناتمام نمی‌موندن، به باور او ایران به تمدن بزرگ می‌رسید. شاه از عنوان تمدن بزرگ برای بیان چشم‌انداز خودش از آینده ایران استفاده می‌کرد. همون چشم‌اندازی که او با توجه به اقدامات انقلاب سفید و برنامه‌های عمرانی گسترده از سالهای پیش برای ایران ترسیم کرده بود. شاه برای اولین بار در 22 مهر 1350 از عبارت تمدن بزرگ استفاده کرد. We can say very firmly and with absolute certainty that Iran will not only become an industrial nation, but in my assessment, in 12 years' time, enter what we say the era of the great civilization. از نظر شاه تمدن بزرگ رسیدن کشور به درجه‌ای بود که با استفاده از دستاوردهای علم و تکنولوژی شهروندان در مرفه‌ترین سطح زندگی کنند. شاه با اشاره به پیشینه تاریخی ایرانی‌ها می‌نویسه: ما در آزمایش تاریخ بیش از اون اصالت و ارزندگی از خودمون نشون دادیم که بتونیم در عصر حاضر این سنت پیشگامی رو به آسونی کنار بگذاریم.
مردم ما هم بیگمان در زوایای روح و دل خود آماده اون نیستن که انسانهای درجه دوم و سوم جهان فردا باشن. زیربنای مملکت باید طوری بسازیم که از هر لحاظ قوام و استحکام مملکت برقرار بشه و از لحاظ کشاورزی، از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ صنعت برسیم به پای ممالک پیشرفته دنیا. بعد از اون مرحله برسیم به اینکه تمام فلسفه 17 ماده انقلاب ما بتوانیم پیاده بکنیم. یعنی یه ایرانی از روزی که به دنیا میاد تا روزی که از دنیا میره، این در واقع بیمه شده باشه در مقابل هر چیزی. هیچ اتفاقی نباید او را از زندگی شرافتمندانه سالم خوشبختی محروم بکنه، بلکه به عکس تمام اقدامات، تمام پیشبینی‌ها، تمام ابتکارات برای این است که یک فرد ایرانی یک فرد زنده خوشبختی باشه. همون اندازه که علاقه داریم به بزرگ شدن و خوشبخت شدن بچه‌های ما، به همون اندازه به این موضوع باید ما توجه بکنیم و خودمون برای این کار آماده بکنیم و این تمدن بزرگی که ما میگیم در آینده باید بهش برسیم، این کار شبانه روزی و فعالیت و زحمت و دلسوزی همه را لازم داره. ولا در یه سینی گذاشتن و در طبق اخلاص هر کسی قرار دادن تا یه حدی ممکنه و اون ساختن مملکته، اما تکمیلش با فرد ایرانی است که اگر توجه داشته باشه میرسیم و زودتر هم میرسیم. ولی اگر بخواد خب با لاابالیگری و مسخره بازی و این قبیل حرفا، مسلماً دیرتر به مقصد خواهیم رسید. On the way to being a progressive modern society, is there anything that you're in danger of losing? Yes, indeed. And that is what we are putting so much emphasis on, to keep our own identity as much as it is possible. Espouse modernism, technology, but don't lose our soul and our past genius. اما در نهایت و در حالی که شاه با سراسیمگی سعی کرد ایران رو به عصر تمدن بزرگ برسونه، وقوع انقلاب تلاش‌های او رو نیمه تمام باقی گذاشت. Kissinger y Rockefeller intervinieron ante el gobierno mexicano para que se le otorgara la visa de entrada. What was the question? Kissinger y Rockefeller intervinieron ante el gobierno mexicano para que... Did Henry Kissinger or any member of the Rockefeller family intervene with the Mexican government to get your visa to come into Mexico? Well, we first approached with our own people, the Mexican authorities. They might have talked to the Mexican government. They are our friends. Will you be seeking... preparando grandes inversiones en México? Is it true that you are preparing large investments in Mexico? I think I already answered that question. Will you be seeking political asylum in Mexico? Señores, Well, that's creo too que eso soon terminó. to answer these questions. Much too soon now. Your Majesty, do you see a hope for yourself or your son, possibly, returning to Iran? Ask God, please. Thank you very much. Thank you. Muchas gracias, señores. Ask God. Mario, you're on. بعد از چند روز اقامت کم‌حاشیه در شهر کوچک کوارنواکا، ریچارد نیکسون رئیس جمهوری پیشین آمریکا و دوست قدیمی شاه برای دیدن او به مکزیک میاد.
نیکسون در بعد ورودش به خبرنگارها اعلام میکنه هدفش از این سفر حمایت از دوست و متحد سابقش شاه ایرانه. شروع دوستی شاه و نیکسون به بیش از 25 سال پیش برمیگرده. با این حال اولین ملاقات رسمی اونها در مقام رهبران ایران و آمریکا 7 سال قبل و در تهران انجام گرفت. خرداد ماه سال 1351 نیکسون که به تازگی دومین دوره ریاست جمهوری خودش رو شروع کرده بود، به ایران سفر کرد تا برای پیشبرد سیاست خارجی جدیدش مشهور به دکترین نیکسون از شاه ایران کمک بخواد. این درخواست کمک نیکسون همون چیزی بود که شاه سالها منتظر شنیدنش از رؤسای جمهوری آمریکا بود. بر اساس دکترین نیکسون، ایالات متحده به کشورهای همپیمانش کمک‌های لازم رو ارائه می‌کرد تا بدون نیاز به آمریکا قادر به دفاع از خودشون باشن و در مقابل منافع مشترکشون با ایالات متحده رو تأمین کنن. شاه هم که تلاش میکرد ایران رو به قدرت برتر نظامی منطقه تبدیل کنه، نیکسون و دکترینش رو بهترین فرصت برای تحقق اهداف خودش میدید. اون زمان بریتانیا که بعد از سالها تسلط بر خلیج فارس تصمیم گرفته بود منطقه رو برای همیشه ترک کنه، از خلأ قدرت بعد از خروجش به شدت نگران بود. انگلیسی‌ها تلاش‌های شاه برای تبدیل ایران به قدرت برتر خاورمیانه رو تهدیدی برای منافعشون در کشورهای خلیج فارس می‌دونستند و بر حضور قدرتمند عربستان سعودی به منظور ایجاد توازن قدرت در برابر ایران اصرار داشتند. بدبینی بریتانیا به شاه ایران رو میشه در گزارشی که سفیر این کشور در عربستان در سال 1968 و همزمان با دیدار شاه و ملک فیصل تهیه کرده به خوبی دید. این گزارش پادشاه عربستان رو یک محافظه‌کار واقعی و رهبری محتاط معرفی میکنه، اما در مقابل شاه رو به تمسخر فرزند یک نظامی بیسواد میدونه که برای کشورش اهدافی بلند پروازانه داره. این ارزیابی انگلیسی‌ها از شخصیت شاه دولت آمریکا رو تا پیش از نیکسون با سیاست توازن قدرت بریتانیا در منطقه همراه کرده بود. اما ریچارد نیکسون که برخلاف انگلیسی‌ها اعتقاد داشت عربستان سعودی قادر به ایفای نقش رهبری در منطقه نیست، با برداشتن همه محدودیت‌ها برای فروش سلاح به ایران، این امکان رو به شاه داد تا نقش رهبری منطقه خلیج فارس رو به دست بیاره. در سایه دکترین نیکسون، ایران از یکی از کشورهای تحت حمایت آمریکا به یکی از متحدین این کشور تبدیل شد. جمعیت ایران، لیاقت ایرانی، موقعیت جغرافیایی ایرانی، آمادگی ارتش شاهنشاهی، آمادگی ملت ایران برای این وضع جدیدی که در تاریخ 3000 ساله‌اش پیدا شده، مسلماً برای ایران یک رول بین‌المللی هم هست که ما قادر، آماده و لایق اجرای اون رول نجیب بین‌المللی هستیم. یعنی نه فقط به ثبات منطقه خودمون کمک بکنیم، بلکه به ثبات مناطق نزدیک به خودمون نیز کمک بکنیم. خب اگر پول بود ما رول بین‌المللیمون رو بازی میکنیم، اگر نبود اکتفا میکنیم به حدود و ثغور خودمون. ولی خب ایرانی که امروز تقریبا 35 میلیون جمعیت داره، 5 سال دیگه 40 میلیون جمعیت خواهد داشت، لااقل 40 میلیون با اون درآمد سرانه، با اون تولید سرانه، این در دنیا یک مملکتی هست دارای وظایف.
با گذشت نزدیک به 3 ماه از زمان حضور در این ویلا، شاه کم کم در محل اقامت جدیدش ثبات و آسایش بیشتری حس میکنه. او کتاب پاسخ به تاریخ خودش رو در همین زمان به کمک یک نویسنده فرانسوی مینویسه. کتابی که میخواست در اون حرفایی رو که هیچ وقت فرصت بیانشون رو پیدا نکرده بود بزنه و به پرسش نسل‌های بعد درباره کارنامه دوران زمامداریش پاسخ بده. در حالی که وضعیت در مکزیک برای شاه و خانواده‌اش به سمت عادی شدن پیش میره، رفته رفته نشانه‌های ضعف و بیماری در شاه ظاهر میشه. او مدتیه که از تب شدیدی رنج میبره و دچار زردی شده. با این حال تلاش میکنه تا درد و خستگی ناشی از بیماریش رو به همسر و فرزندش نشون نده. این علائم همون بیماری مزمنیه که از 5 سال پیش به اون مبتلا شده. در روزهای ابتدایی فروردین سال 53 شاه متوجه یک تورم در ناحیه شکم شده بود و بعد از معاینات پزشک خصوصی او این تورم رشد غیر طبیعی طحال تشخیص داده شد. با این وجود برای انجام معاینات دقیق‌تر از پروفسور ژان برنارد پزشک متخصص خونشناسی به همراه دستیارش دکتر فلاندرن دعوت شد تا به تهران بیان. پزشکان فرانسوی بعد از انجام معاینات اولیه موفق شدن بیماری شاه رو تشخیص بدن، اما به توصیه پزشک دربار شاه رو از ماهیت بیماریش مطلع نکردن. در نهایت و بعد از مشاهده سیر پیشرفت بیماری، پزشکان به شاه خبر دادند که او مبتلا به نوعی سرطان خونه. حالا در مکزیک و با شدت گرفتن بیماری شاه، شهبانو دوباره پزشکان فرانسوی رو به اینجا دعوت میکنه. این بار دکتر فلاندرن فرانسوی به تنهایی به مکزیک میاد و با وجود تلاش‌ها و مراقبت‌های دقیقش، حال عمومی شاه روز به روز بدتر میشه و بیماریش رو به وخامت میگذاره. در این شرایط رابرت آرمائو پزشکی آمریکایی به نام دکتر بنجامین کین رو به مکزیک میاره تا شاه رو معاینه کنه. پزشکی که متخصص بیماری‌های گرمسیریه و معتمد راکفلر هاست. دکتر کین به سرعت از جزئیات پرونده پزشکی شاه مطلع میشه و اصرار میکنه هر چه زودتر او رو به آمریکا منتقل کنن. اما فلاندرن پزشک فرانسوی شاه با نظر کین مخالفه و تاکید داره تا او در مکزیک تحت درمان قرار بگیره. شاه همچنان تمایلی به سفر به آمریکا نداره. او و همسرش مانند پزشک فرانسوی با ادامه درمان در مکزیک موافقند. اما با اصرار اشرف، خواهر شاه و تأکیدش بر امکانات و مراقبت‌های پزشکی مناسبتر در آمریکا، بالاخره شاه موافقت میکنه تا به این کشور سفر کنه.